من فکر نکنم حالم خوب باشه. احساساتم خیلی به هم ریخته است. بابا حالم بده، چرا هیچ کی نمیفهمه؟ چی حالتو خوب میکنه؟ یه لحظه حالم خوبه، لحظه بعد حالم گرفته است. گاهی اوقات خیلی احساس پوچی میکنم، انگار یه حفره توی قلبمه. یه وقتایی همه چیز گیجم میکنه، روزا گم میشن و با هم دیگه هیچ فرقی ندارن و شبا با خودم تنهام و توی افکار بی انتها غرق میشم. هر شب برای خوابیدن تلاش میکنم و درگیرم، تمام اتفاقات و پشیمونیامو مرور میکنم، ولی الان انگار درون یه مه غلیظ گم شدم و دنبال امید میگردم، امیدی که منو به این زندگی وصل کنه، یه معجزه لحظه آخری.